درود به شما رهبران دغدغه‌مند و بازاریابای هوشمند. امروز توی کانال محمود بیز در یوتیوب قرار تحلیل بکنیم که چرا برندهایی که یک آرمان مثلا مثل حفظ محیط زیست یا حتی عدالت اجتماعی دارن، اینا دارن سریعتر رشد میکنن. تفاوت بین تظاهر به کار خیر و تعهد واقعی رو بیایم با هم دیگه شرح بدیم و توضیح بدیم و بررسی بکنیم که چطور یک هدف مشترک میتونه مشتریای شما رو به یه ارتش وفادار از مبلغای برند برای شما تبدیل بکنه. صحبت بکنیم این که مثلا فروش با معنا چیه و چطور با گره زدن برند به یک ارزش اجتماعی وفاداری عمیق مشتری‌ها رو ما میتونیم به دست بیاریم. صحبت بکنیم. بیاید با یک حقیقت جالب اول شروع بکنیم، بعد بریم بحث امروزمون رو با هم دیگه استارت بزنیم. تحقیقاتی که اخیراً انجام شده عملاً نشون میده که بیش از 70% اونایی که مصرف کننده های محصولاتی مختلفی هستن، برای اون محصولی که از یک آرمان مثلا مثل آرمان اجتماعی مثل بحث محیط زیست میاد حمایت میکنه، بابت این یه پول بیشتری رو داره پرداخت میکنه. دیگه گذشت اون زمانی که شرکت‌ها فقط ماشینای پولسازی بودن. امروز مشتری، البته این مشتری به ویژه میخوام بهتون میگم به ویژه نسل جوان، قبل از اینکه کارت بانکیش توی اون مغازه بیاد قرار باشه توی دستگاه پوز بکشه، از خودش میپرسه واقعا این شرکت به چه چیزی مثلا ممکنه باور داشته باشه. آیا خرید من به نفع جامعه هست یا فقط قراره جیب اون سهامدارا رو من پر بکنم؟ امروز میخوام درباره بازاریابی آرمان محور باهاتون صحبت بکنم. این یعنی پیدا کردن یه نقطه تلاقی بین سودآوری شرکت شما و بهبود یه چالش تو دنیای واقعی، موضوعی که میتونه تقریبا برند شما رو از یک فروشنده کالا به یه نماد تغییر توی بازار تبدیلش بکنه. تا انتهای این ویدیو با محمود بیز در یوتیوب همراه من باشید. خیلی از مدیرا فکر میکنن پرداختن به مسائل اجتماعی یه کار لوکس یا صرفاً صدقه دادنه، اما توی بازاریابی مدرن این یک استراتژی بقا حساب میشه. وقتی برند شما به یه آرمان گره بخوره، تمایز ایجاد میکنه، وفاداری تقویت میشه و جذب استعدادها رخ میده. توی بحث تمایز، توی بازاری که همه ادعای کیفیت دارن، آرمان شما تنها چیزیه که نمیتونه از روی اون کسی کپی بکنه. وقتی وفاداری تقویت میشه، مشتری با خرید از شما حس قهرمان بودن رو بهش دست پیدا میکنه. مشتری حس میکنه با هر خرید یک قدم داره برای حل یه دونه مشکل برمیداره و زمانی که جذب استعدادها رخ میده، یقینا بهترین متخصصای دنیا میان سراغتون و ترجیح میدن توی جای کار بکنن که فعالیتشون معنایی فراتر از اون عدد و رقمی باشه که آخر ماه قراره دریافت کنن. سه تا اصل طلایی برای اجرای بازاریابی آرمان محور واقعی میخوام بهتون بگم. چطور میتونیم بدون اینکه به تظاهر یا مثلا اصطلاحاً گرینگ واشینگ بهش میگن ما قرار باشه متهم بشیم، این استراتژی رو بتونیم راحت پیاده سازیش بکنیم. اول، تناسب آرمان با هویت برنده. آرمانی که انتخاب میکنید باید با ماهیت کسب و کارتون همخوانی داشته باشه. شما اگر یه شرکت تکنولوژی هستید، حمایت از آموزش دیجیتال توی اون مناطق محروم و دور افتاده خیلی منطقی تر از حمایت از یک مسابقه آشپزیه. تناسب اینجا کلید باورپذیری شما محسوب میشه. مشتری باید درک بکنه که چرا شما روی این موضوع خاص اومدید و تمرکز خودتون رو قرار دادید. بحث دوم، بحث شفافیت توی نتایج. مردم از شعارهای تو خالی از اینکه شما همش ادعا بکنی به جای اینکه مثلا شما بگی من بخشی از سودم و صرف کار خیر میکنم، دیگه خسته شدن. یعنی کلا اصلا دیگه بریدن از این مباحث. دقیقاً باید بگی با خرید هر محصول شما یه درخت مثلا رفتی تو مناطق کویری کاشتی. و از همه مهمتر اینکه گزارش هم بدی، یا نه اینکه فقط گزارش الکی و فیک ننویسی. عکس درختار بیای نشون بدی، موقعیت جغرافیایی رو بگی، شفافیت، شک و تردید مشتری رو بیاد به اعتماد مطلق با این روش تبدیلش بکنید. بحث سوم، بحث مشارکت دادن مشتری. اجازه بدید مشتری بخشی از فرایند باشه. بهش حق بدید، بهش حق انتخاب بدید. مثلا در پایان هر خرید انتخاب بکنه که سهم حمایتی شما
به کدوم یک از این 3 پروژه اجتماعی تعلق بگیره. تو محیط زیست باشه، توی نمیدونم مناطق محروم باشه، برای ساخت مدرسه باشه، یا هر جایی که شما مد نظرته. وقتی مشتری انتخاب میکنه، اون دیگه فقط یه خریدار نیست، اون شریک جرم مثبتیه که شما دارید توی اون فعالیت اجتماعی انجام میدید. خیلی قشنگه این که طرف با شما شریک جرم مثبت هم بشه. قرار نیست همیشه شریک جرم‌های متخلفانه وجود داشته باشه. دوستای عزیز من، توی عصر نویزهای دیجیتال قلب تنها راه نفوذه. بازاریابی آرمان محور به ما یادآوری میکنه که بهترین راه برای موفقیت تو کسب و کار انجام دادن کار درسته. برندایی که برای چیزی بزرگتر از خودشون دارن میجنگن، نه تنها توی بازار دووم میارن، بلکه توی قلب مردم هم برای همیشه جاشون میمونه و جاودانه میمونن. توی هر برندی شما میتونی این کار رو انجام بدی، در هر بیزینسی میتونی وارد بشی، در هر سازمانی میتونی این کار رو انجام بدی. از خودت اگر نام نیک گذاشتی، اسمت توی قلب مشتری میمونه و اونجاست که دیگه توی بازار اگر رقیبی هم بیاد، چون شما اسمت روی قلب مشتریات حک شده، راهی برای برنده شدن نخواهد داشت و شما برنده واقعی این بازارید. ازتون خواهش میکنم با تیم خودتون یه جلسه بذارید، ازشون بپرسید واقعا اگه شرکت ما مثلا فردا وجود نداشته باشه، توی دنیا چه چیز ارزشمندی به جز محصول ما ممکنه از دست بده؟ ممکنه مثلا دنیا چه چیزی به جز ما که این محصول ارزشمند ما براش وجود داره ممکنه از دست داده بشه؟ پاسخ به این سوال همون آرمانیه که باید حول اون بازاریابی و خودتون رو بیاد بازسازی بکنید. یه پروژه کوچیک اجتماعی مرتبط با کسب و کارتون برید پیدا بکنید و اولین قدم رو برای حمایت از اون برید بردارید. ممکنه مثلا بگه من در فلان روستا، در فلان شهر ایران میخوام فلان درخت رو بکارم چون روستاش خیلی خشکه و اگر من درختی بکارم که متناسب با اون آب و هوا باشه، میتونه به رونق کسب و کار، به رونق کشاورزی اونجا و به رونق خیلی از مردم اون روستا بتونه کمک بکنه. با همین فکر مثبت میتونید برند خودتون رو توی بازار رقابتی نجات بدید. ممنونم که توی بحث انسانی و استراتژیکی که امروز بود همراه من بودید. امیدوارم همیشه پرسود باشید و پرمعنا و ممنونم از اینکه همراه من در کانال محمود بیز در یوتیوب بودید. تا ویدیوی بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. شب و روزی خیلی خوب براتون آرزو میکنم. خداوند یار و نگهدارتون باشه.